در شب عید جوان همراه همسر خود وارد دکان طلا فروشی شدند. مادرش باشد نبیره‌اش را برداشته بود. همسرش طلای بسیار خرید. جوان به سوداگر گفت حساب چند شد؟ سوداگر گفت 20,100 ریال. این جوان به ترازو و نرخ نگاه کرد، دید که نرخ تنها 20,000 ریال است. پس سوداگر را پرسید 100 ریال از کجا پیدا شد؟ سوداگر گفت مادرت به 100 ریال انگشتری خرید. فرزندش انگشتری را از مادرش گرفته به طرف سوداگر پرتافت و به مادرش گفت پیرزنانی که مانند تو هستند برایشان طلا نمی‌زیبد. مادرش هنگامی که این سخن را شنید گریان شده و سوی ماشین روان شد. همسرش به شوهرش گفت چی کار کردی؟ شاید مادرت بعد از این فرزندت را نگاه نمی کند، گویا که مادر نزد آنها خدمتگار باشد. پس از آن که سوداگر او را سرزنش کرد با ماشین سوار شده به مادرش گفت انگشتری را اگر می خواهی بگیر. پس مادرش گفت نه به خدا قسم انگشتری را نمی خواهم، اما می خواستم که در روز عید مانند دیگرها شادی و خرسندی کنم، اما تو باشی خرسندی و شادی مرا نست کردی. خداوند تو را ببخشد. و بعد 6 ماه سپری شدن از این ماجرا فرزند داروهای زیاد استعمال میکرد که بر سلامتیش ضرر میرسانید. یک روز مادری بیچاره از دوستداری فرزند جگربندش به خاطر ضرر نرسانیدن به سلامتیش داروها را از تیریزه پرتافت. پس فرزند از عقل بیگانه شده مادرش را از خانه بیرون کرد. مادر از خانه برآمده و می گفت خداوند فرزند مرا خوشبخت گرداند. مادر یک مدت غیب زد و در همین وقت فرزند گرفتار بیماری شده به بیمارستان برده شد. هنگامی از بیمارستان برآمد سلامتیش سنگین‌تر شده، وظیفه و خانه را از دست داده، قرضهایش افزود. و ما اصابكم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم و یعفو عن کثیر. و هر مصیبتی که بر شما رسد به خاطر کارهای است که انجام داده اید و الله از بسیاری گناهان در می‌گذرد. و در یکی از روزها این فرزند آینه نیلگون تماشا می‌کرد که یکی از عالم‌های اسلامی درباره نیکویی به پدر و مادر سخنرانی می‌کرد. می‌گفت نیکی و احسان به پدر و مادر سبب زیاد شدن رزق می‌گردد و انسان را از غم و اندوه بیرون کرده مشکلات را آسان می‌گرداند. بعد از شنیدن این سخن‌ها خداوند هدایتش کرد و خطای خود را فهمید. سپس شتابان از جایش برخاست و به سراغ مادرش برآمد. مادرش را در پایان آشیانه پیدا کرد که از صدقه و خیرات مردم زندگیش را به سر می برد. فرزند خود را در پیش پای مادر پرتافته و بسیار گریه کرد. مادر نیز همراه فرزند گریه می کرد. مادرش او را بخشید و به سوی خانه برگشتند. سبحان الله، کاملا فرزند شفا یافت از تمام بیماری ها و دویم باره صاحب وظیفه و خانه زیبا گردید و به سبب روزگی و دعای مادرش قرضهایش را پرداخت کرد. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.